خب مامان من دیگه میرم. شما نگران من نشید. اومدنی یکم دیرتر میام. دیگه اصلا نگرانت نیستم. خیالم راحته که خورم توی دانشگاه. بزرگترین نگرانی همینه که خورم اونجا توی دانشگاهشه، اما مامان تو قسم خورده که حرفای منو باور نکنه. و شما هم قسم خوردی که هیچ وقت کوتاه نیای. من دروغگو شدم سمین، اما تو یکم بهم فرصت بده. من ثابت میکنم که من اینجام. لازم نیست با دخترم حرف بزنی، من خودم اینجا هستم. مادر تو از لجبازی با من کور شده. من واقعیت خورم رو حتما اثبات میکنم. تو بهم زمان بده، من خونه اون دختره رو پیدا میکنم و جلوی تو به عنوان شاهد میارم. مامان من میرم. برو عزیز. خدا. سمین به من گوش بده. ولش کن.